از لذتی عمر به نصیب افتادی، از بحری خوشی زندگانی رفتی، بمر شدی بشی طبیب افتادی. ای تو دری جون آبی غریبی شورای بازای غمی، زنده جدایی سونای نبود بر نوا، ساز دلی ما به تو بازای کی دوتا رو تاری ما نجورای آبی چشمی غریب. السلام علیکم دوستانی عزیز، خوش آمدید به کانال ما. چون سلام که کردیم به شما سلامتی خواهان هستیم. رحمت که ویدیوهای ما را تا آخر تماشا میکنید، کامنتاری های خوب می نویسید. کسانی که به کانال ما نو آبونه شدند خوش آمدید میگویم. کسانی که آبونه بودند شما نیز خوش آمدید. رحمت که با ما هستید. همین شما که هستید کانال های ما پیشرفت ایستاده است. ولاگ امروزمان سر میکنیم با میخه. امروز ما تیار میکنیم. در اینجا دوستانی عزیز من گوشت گوسفند را ریزه کرده ایستادم. حاضر استخوان‌هایش را میگیرم. امروز یک نمود گوشت بریان میکنیم و خام شوربای گوسفندی میکنیم. امیدوارم که به شما معقول میشود. تا آخر ویدیو با ما باشید. حاضر همه گوشت ها را ریزه کرده شدم. اکنون نمک کرده به دیگ می اندازم. گوشت بریانی ما در این دیگ تیار می شود. در یک دیگ دیگر خام شوربا می کنم. انشالله که من به این آب همراه نمی کنم، چون که دیدی استادید همیشه گوشت خودش آب جدا کرد. همیشه می زیربانیم. مرحمت به دسترخوان خاکسارانه ما دوستانی عزیز. جزی ما تیار شد. این حال حاضر خام شوربا را می اندازیم. یک 3-4 روز پیش یک اپمان ولاگ کرده بودند. موضوع ولاگشان شهد و شرایط های تولدخانه های مسکو بود. راستی من در همونجا کامنتاری ماندم و به همون اتویدی کامنتاری من یک خواهری دیگر ما نویسیدن که اپا جان شما کی تولد کردید و شهد و شرایط ها چیگونه بود. راستی من میترسم در مسکو برای تولد کردن، برای همین تولد نکرده ایستادم. گفتن راستی به فکری من یگان جای ترسیدن نیست دوستانی عزیز. کسانی که به تولدخانه رفته باشن خودشان شهد و شرایط ها را میدانند. به نهایت شهد و شرایط ها نغز است. عینی حال من حاضر خام شوربا را میپرتم دوستانی عزیز. در اینجا آب و اینجا استخوان و گوشت گوسفند و همش را گرفتم. حاضر همش را به درون آب می اندازم و به بالای پلیتکه می مانیم تا اینکه در علاوه پست بجوشد. به نهایت با مزه می شود.
همه وقت من 12-13 ساعت می جوشانم. دوستانی عزیز، انمی خیلی با مزه می شود که گوشت از استخوان جدا می شود. به تولدخانه رفتن برای ما سر اول پاسپورت و ابمینی کارت در کار است دوستانی عزیز، و به کودکچه همه چیزای کودکچه را میگیرید، پامپرس، کریم پدگوزنیک، لیباسچه هاش همش میگیرید، شپکچه، نسکیچه، همه چیزاش میگیرید و برای خودتان خلط و در همون مدت 3 روز 4 روز چی میپوشید همش را میگیرید، چون که بعد از تولد کردن هر سحر میبیاد میدسستره و مجبور میکند که شما دوش کنید و برای همین چیزتان را تیز آلوش کرده میستید، همش را میگیرید و در همون تولدخانه پلیانکا برای کودک خودش هست و من گرفتگی بودم پلیانکی تولدخانه استفاده نبردم. راستی گپ گرفته میبیان خیلی استفاده بردگی ها استفاده برم، به نهایت خیلی پلیانکا های خوشروه گازمال کرگی دلکش است. نمیدونم از چی سبب باشد که من بسیار پلیانکا گرفتگی بودم، انی رادام را استفاده نبردم. به نهایت خوشرو نگاه میکنند برای مادر و برای طفل نوزاد، هر سحر میبینند کودک را، مادرش را میبینند و پرسیدند که چند پول در کار میشود. راستی گپ از ما یگان سوم نگرفتند. من که در شهر مسکو تولد کرده بودم راستی گپ یگان چی نگرفتند و فقط پاسپورت شوهرم را گفتند پریوات کرده بیار، گفتند پریوات کرده شوهرم بردند و به دخترچم میتیرکه دادند، شهادتنامه تولد دادند و در وقت. راستی گپ من دیگر شهرها را نمیدانم، ممکن همه شهر هر خیل است. شما به فکری خودم به سوال خودتان پاسخ گرفتید. اکنون در اینجا خامشوربای ما آماده شد. به همه شما اشتهای نغز را خواهان هستم.